دیگه چیزی برای پرت کردن نمونده. چرا نمونده؟ هنوز که جونم مونده. به خاطر این ماجرا میخوای جون بدی؟ تا حالا کسی بهت گفته تو یه زن متأهل عاقلی؟ ببین، به خاطر این کارات این بچه طفلی چقدر ترسیده. بچه یه دونه چیه؟ هنوز دومیشم هست. اونا میکشمش. ترلان مسعود، پسرم برو پایین. همه آدم سبات کنکی بهت میده. آفرین. چرا گریه میکنی؟ برو پایین بزن. ها؟ به هم بگو علتش چیه؟ این همه بی احترامی، این همه بی حرمتی. بی احترامی به کی؟ به کی؟ من دیگه. تقصیر کیه؟ تقصیر کیه؟ تقصیر تو. منو بی احترامی؟ ناراحتی و دلخوریم اینقدر برات بی ارزشه؟ اگه دلخوری باید یه دلیلی هم داشته باشه. یعنی حرف من کافی نیست؟ ببین ترلان، این قضیه دوتا زندگیه. من به دلخوری سلما هم اهمیتی ندادم. تو داری سلما رو با من مقایسه میکنی؟ فکرشم نمیکردم منو جلوی همه اینقدر کوچیک کنی. کوثر اصلا چه فکری میکنن که اهمیت من اینقدر برات بوده؟ تو چقدر اهمیت داری؟ اینو باید از دل من بپرسی. هرچی هم تو دلته، ولی بقیه چی دیدن؟ پایین به همه نشون دادی دیگه. امروز هم ثابت کردی که خواهر و برادرت برای تو اولویتن و من هیچ اهمیتی ندارم. اگه اهمیت داشتم به حرفم گوش میدادی. باشه، تو چطوری خوشحال میشی؟ نمیذارم دیگه اسمشم بیاری. گوش کن ببین چی میگم ترلان. این ازدواج زندگی تو رو هم شیرین میکنه. خب هر کیو میخوای براش بگیر، به جز تمنا. باشه، بیا اشکاتو پاک کن. فکر میکنم ببینیم چی کار کنیم. باشه؟ آفرین. آی افزای ترلان چی شده؟ ترلان عزیزم چی شد؟ ترلان حالت خوبه؟ ترلان